میدونید مهمترین فیلتر در خودرو چیه؟ درست حدس زدید، فیلتر کابین خودرو. این قطعه اهمیت بسیار ویژه‌ای داره چون ارتباط مستقیمی با سلامتی سرنشینان داره. اگر خودرو خراب بشه با خرج کردن چند میلیون پول درست میشه، اما اگر سلامتی سرنشینان به خطر بیفته پول خرج کردن رفع مکافات نمیکنه. پس به این نکته خوب توجه کنید. برای تشخیص فرارسیدن زمان تعویض فیلتر کابین خودرو این نکته ها رو در نظر داشته باشید. 1. بوی نامطبوع. اگر بوی ناخوشایندی در داخل خودرو احساس می‌کنید، این ممکن است نشان دهنده آلودگی فیلتر کابین باشد. 2. کاهش دفع گرد و غبار. اگر چرخه دفع گرد و غبار در داخل خودرو کاهش یابد، ممکن است فیلتر کابین نیاز به تعویض داشته باشد. 3. کاهش شدت جریان هوای خنک و گرم. اگر هنگامی که سیستم تهویه خود را روشن می کنید جریان هوای خنک و گرم آن ضعیف می شود، ممکن است نشان دهنده آلودگی فیلتر کابین باشد. 4. کاهش کیفیت هوای داخل خودرو. اگر هوای داخل خودرو به اصطلاح مرده یا خفه شده باشد، ممکن است فیلتر کابین نیاز به تعویض داشته باشد. 5. علائم سلامتی. اگر هنگام رانندگی دچار سردرد یا تنگی نفس می‌شوید، ممکن است نشان دهنده نیاز به تعویض فیلتر کابین باشد. توصیه می‌شود که فیلتر کابین خودرو حداقل 2 بار در سال و یا بر اساس میزان استفاده و شرایط محیطی تعویض شود. اگر در شرایط شهری با ترافیک شلوغ و آلودگی هوا قرار دارید، ممکن است نیاز به تعویض فیلتر کابین خودرو بیشتر از 2 بار در سال باشد. امان فیلتر همراه تو در مسیر.